رونالد کومن و دیدی دشام به تساوی 0-0 رضایت دادن. بازی جذاب هلند و فرانسه از همون ابتدا پرموقعیت بود و دو تیم برای برد به زمین اومدن. دقیقه 1 زده حمله سریع از هلند فرار فریمپونگ و ضربه اون زده شد که مانیان توپ رو مهار کرد و به کورنر فرستاد. 3 دقیقه بعد نوبت به حمله فرانسه رسید. ضربه محکم از راه دور آنتوان گریزمان خوب زده شد و توپ رو دروازه‌بان هلند به کورنر فرستاد. این دقایق فرانسه بهتر بود و موقعیت بیشتر ایجاد می‌کرد. دقیقه 13 موقعیتی عالی با پاس آدریان ربیو در دهانه دروازه برای گریزمان فراهم شد که اون با تعللش این موقعیت رو از دست داد و فرانسه از گلزنی در این لحظه ناکام بود. 1 دقیقه بعد دقیقه 14 با پاس انگولو کانته باز هم موقعیت برای آنتوان گریزمان فراهم شد که این بار ضربه‌اش با اختلاف کم از کنار دروازه هلند به بیرون رفت و آه و حسرت از نهاد فرانسوی‌ها بلند شد. پس از چند حمله فرانسه نوبت به حمله هلند رسید. دقیقه 16 حرکت در عرض خاکی و ضربه دیدنی و فنی اون که مانیان این بار توپ رو به کورنر فرستاد و قفل دروازه فرانسه رو بسته نگه داشت. دقیقه 28 روی پاس در عمق عالی ژول کونده و فرار مارکوس رام موقعیت برای فرانسه فراهم شد، اما ضربه اون با اختلاف کم از کنار دروازه هلند به بیرون رفت و در نهایت نیمه اول این بازی جذاب با نتیجه تساوی بدون گل تموم شد. با شروع نیمه دوم باز همین فرانسه بود که بیشتر حمله می‌کرد و میل به گلزنی بیشتری داشت. دقیقه 60 این بازی روی پاس ربیو ضربه مارکوس رام زده شد و توپش با اختلاف کم از کنار دروازه هلند به بیرون رفت. در ادامه باز هم حملات فرانسه خطرناک بود و واقعا داشتن خطرناک ظاهر می شدن. دقیقه 60 ارسال دمبله روی دروازه و ضربه سر شوامنی که توپش با اختلاف کم از بالای دروازه هلند به بیرون رفت. در ادامه دقیقه 65 حمله فرانسه با حرکت دمبله شروع شد، توپش رو زدن در ادامه کانته توپ رو فرستاد برای گریزمان و گریزمانی که باز هم قدر این توپ رو ندونست و این موقعیت هم به راحتی برای خروس ها از دست رفت. در ادامه بازی دقیقه 68 باز هم حمله فرانسه و شوت دمبله که با اختلاف کم از بالای دروازه هلند به بیرون رفت و دقیقه 69 هلند موفق شد قفل دروازه فرانسه رو بشکونه و گلزنی کنه. در اون محوطه جریمه فرانسه موقعیت برای شوت زنی ممفیس دپای فراهم شد و ضربه‌اش رو زد که مدافعین برگشت شدن و در برگشت جابی سیمونز موفق شد با ضربه پای راست خودش دروازه فرانسه رو باز کنه، اما به دلیل آفساید دومفرایزی که جلوی دید مانیان رو گرفته بود این گل مردود شد و بعد جوری حال لاله های نارنجی گرفته شد. در ادامه هم هر دو تیم موقعیت هایی رو ایجاد کردن اما به گل منجر نشد و این بازی جذاب بدون گل تموم شد. انتظارات واقعا از این بازی خیلی بیشتر بود و حداقل انتظار می‌رفت که دو تیم بتونن گلزنی کنن، اما این امر میسر نشد و در نهایت به تساوی 0-0 رضایت دادن. در این بازی هم مثل بازی قبل انگولو کانته بهترین بازیکن زمین شده، بسیار خوب داره در ترکیب فرانسوی‌ها می‌درخشه. در این گروه هم حذف لهستان قطعی شد و سه تیم اتریش، فرانسه و هلند باید برای رتبه اول تا سوم بجنگن و امیدوار باشن تا هر سه اونها به دور بعدی صعود کنن. در نهایت خیلی خیلی ممنون که تا آخر ویدیو همراه ما بودید. امیدوارم که از این ویدیو و از این بازی لذت برده باشید. لطفاً با لایک و کامنت و سابسکرایب از ما حمایت کنید و حتما از طریق ما بازی‌های یورو رو دنبال کنید. من مهدی کبیری، اینجا فوتو نیوز و خدایا رو نگهدار همه شما عزیزان.